سلام دوستان، مونا هستم. خیلی خوش آمدید به کانال یوتیوب اوراکل لونا. همونطور که در جریان هستید ما مارس رو داریم که وارد نشان تاروس شده و یه روز قبل از اینکه مارس وارد نشان تاروس بشه کایران رو داشتیم که وارد نشان تاروس شد. حالا چون یکی از بچه ها گفته بود من روش کار کردم و خب بسیار مهمه چون زخمهای تاروس رو نورافکن میندازه و چهارشنبه ما جمعه‌ای که گذشت در مورد تاروس و مارس در تاروس صحبت کردیم. در کانال یوتیوب مناس رو چهارشنبه هم در مورد کایران یه ویدیویی خواهید داشت که در مورد کایران گفتم بهتون که این 8 سال آینده داستان کایران چیه، اونم تو نشان ثروت و پول و عزت نفس و داستانهای مالی ما. اوکی، امروز تصمیم گرفتم در مورد این انرژی قدرتمند تاروس انرژی خانی داشته باشیم، چون مارسی که سیاره اراده و آتش و اقدامه پاشو گذاشته توی نشان سنگین و خاکی تاروس که خیلی هم مارس اینجا حالش خوب نیستش و دقیقاً توی همین انرژی دستشو میذاره رو شونه کایران. کایران کهن الگوی شفادهنده زخم خورده است و آتیش مارس با خاک تاروس و اون زخمهایی که کایران داره نورافکن میندازه روش ترکیب میشه و ما اینجا دیگه با یه ترانزیت معمولی طرف نیستیم. واقعا ما دعوت میشیم به یک کالبد شکافی عمیق تو ریشه دارترین بخش زندگیمون و بی دلیل نیست که ما کالبد شکافی آرتایپ های روح رو در رادیو مناس رو داریم. فوق العاده است، مخصوصا بخش تاروسش. بچه هایی که هستید حواس بدید که فقط گیر نکنید تو نشان هاتون و تاریخ تولد و ماه تولدتون، چون این دیگه خیلی خطرناک میشه. دیگه شمایی که دیگه تو دنیای مناس رو هستید 5 ساله دیگه میدونید چطور از این انرژی ها استفاده کنید. به هر حال شما هر زمانی که دارید این انرژی خانی رو میشنوید آگاهانه حواس بدید، چون ما از زمانی که متولد میشیم تا زمانی که بمیریم نشان تاروس تو چارتمون وجود داره. نشان تاروس نشان عزت نفس و پول و ثروت و تمام اون چیزاییه که به ما احساس امنیت میده، به ما نمیدونم از ریشه های ما میاد و همه این داستان ها. ما اینجا نمیخوایم، یه چیزی هم بگم که نمیخوایم یک انرژی خانی سطحی داشته باشیم، پیش بینی کنیم، پیشگویی کنیم. اصلا دیگه شما با انرژی خانی های مناس رو آشنایید دیگه. هدف این انرژی خانی اینه که بخوایم به یک موضوع بسیار حیاتی و موضوعی که کمتر کسی بهش توجه میکنه بپردازیم. حالا من اسمشو گذاشتم روانپزشکی پول، کالبد شکافی پول، اما از نظر عمیق روانیه. اوکی، همون زخمی که پاشنه آشیل ثروت و فراوانی شماست. تاروس نشان مادیه دیگه، امنیت مادی، ارزش فردی و بقاست. در واقع حالا اینجا یه کوتاه هم بگم برای بچه هایی که همراه هستن. کایران توی این نشان 8 سال میخواد بمونه و به ما میگه که دلیل قفل شدنهای مالی شما، دلیل اون همه دویدن شما و به نتیجه نرسیدنهای شما چیه؟ متوجهید؟ در واقع میاد اون زخمها رو میاره، چون کسی که میدوه تلاش میکنه طبیعتاً دلیل فقر و بیپولی و اینکه نمیرسه به نتیجه تنبلی نیستش. این یه واقعیت، تنبلی نیست، چون تو داری تلاشتو میکنی. هممون داریم تلاشمون رو میکنیم. تو خونه نیفتادیم همینجوری لک و لک هیچ کاری نکنیم بعد بگیم ما که چرا ثروت نداریم. تلاش میکنیم و نمیرسیم و این تلاش کردنه و به نتیجه نرسیدنه دلیلش این نیستش که تو آدم بدی هستی یا هر چیزی. این دلیلش برمیگرده به یه زخم یا یه گره روانی، یه الگوی قدیمی، یه چیزی که از گذشته با تو همراه بوده، تو ناخودآگاه توئه که به تو اجازه نمیده، به مسیر تو، به انرژی ها اجازه نمیده اون ظرف ارتعاشی شما برای جذب ثروت بزرگتر بشه. هی اون ظرف رو کوچیک و کوچیکتر میکنه. اون زخمه
حالا اینجا میخوایم ببینیم کجاست این زخمه، کجای بدنتون، کجای ترستون و کجای ریشه هاتون این جریان رو متوقف کرده. ببینید من همیشه الگوی موناسترو 7-5-3 بود، امروز میخوایم 3-5-7 بریم جلو. خیلی عالی. با هر انرژی که داری توی هر زمانی که داری من رو میشنوی، ای وای بس آدم ریخت، ببخشید، دیگه اوریشا هم خودش ریخت. بیا با هر زمانی که چقدر زیباست. از گلدن تاروت براتون کارت میکشم. ببخشید من بیارم اینو وسط که جذاب تر بشه. و از اوریشاها یه دفعه کارتو میکشم و خب بیا خودش اومد یه مایا هم اومد. به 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 به، ببین منو. حالا من اینجا یه مایای عزیز رو داریم، چقدر زیبا. واو، قون 2 اوریشای اصلی رو داره میده، چقدر زیبا. خب من شما رو بزرگتر کنم چون کم نیاریم. واو، خود 2 کاپم اومد و دقیقا اون چیزی که شما رو بسته و 7 کارتم از دیگه حکمت رو شما میشناسید، از دک حکمت میکشیم. چیکار میخوایم بکنیم؟ اول میخوایم ببینیم هیچ جا خونه آدم نمیشه دیگه، از این قشنگتر. بذارید یه خورده من اینو تنظیماتو، هیچ جا خونه آدم نمیشه. صلح و هم ارتعاشی و چقدر زیبا. عبور میکنی زیبای من، چرا که عبور میکنی زیبای من. و بیا به زیباترین شکل ممکن، چقدر زیبا شد. ببینیم میخوایم بریم تو عمق ناخودآگاه شما و ببینیم که داستان چیه. چقدر زیباست، چقدر زیباست، چقدر زیباست. اولین چیزی که اقدام فیزیکی رو داره نشون میده دیگه، مارس در تاروسه، چقدر قشنگه. امپراتور بانو رو داریم. ببین امپراتور بانو اولین کارت، یکی از بچه ها گفته بود کارت ها رو نشون بده. بذارید من یه خودکاری چیزی بردارم که بتونم بهتون نشون بدم. امپراتور بانو، من با قلم اومدم نقاش. امپراتور بانو رو داریم. امپراتور بانو خودش چه میگن، حاکم طبیعی تاروسه و ملکه چوب دست رو داریم که آتشین و جسوره، مارس رو داره نشون میده، و عرابه که نماد حرکت و پیشرویه. این چی نشون میده؟ داره میگه که این مارسی که اومده تو تاروس نشسته، درسته جاش خیلی خوب نیست، اما قرار نیست تنبل باشه یا منفعل باشه. در واقع باید انرژیش رو روی تولید و عاملیت و نمیدونم عاملیت فردی ها، یعنی اون چیزی که تو داری میبری جلو و کنترل اراده شما متمرکز کنه.
امپراتور بانو، در واقع بازگشت به فرکانس فراوانی ذاتیه. خیلی زیباست، خودتون دارید میبینید دیگه کارت رو. این امپراتور الان نشسته توی خونش، داره به شما یادآوری میکنه که ثروت یه دستاوردی نیست که با جون کندن به دست بیاد. در واقع یه ارتعاشه. مارس از تو میخواد دست از دویدن کورکورانه و اون جنگیدن و دویدن هایی که بر اساس ترس از کم بوده دست از این برداری. خیلی وقتا خیلی ها رو الان داریم میبینیم، طرف میگه من 10 سال دارم تلاش میکنم، من این همه دارم جون میکنم، پس چرا نمیرسم؟ داره میگه دست بردار، قرار نیست جون بکنی. این یه ارتعاشه. ثروت یک ارتعاشه که از درون تو بهش میرسی و تو دنیای بیرونی تجلی پیدا میکنه. چون وقتی ما داریم جون میکنیم، دور از جون داریم تلاش زیادی میکنیم برای پول، در واقع داره از یه زخمی میاد، داره از یک ترس از کمبودی میاد. بدهیمو چیکار کنم، اجاره‌مو چیکار کنم، این چیکار کنم، آینده اینجوری بشه چی، این ترسه میاد. از ترس من دارم میدوام. یا برای رسیدن به یه چیزی که تاروس زمینی هم هست، مادیه. این امپراتور رو تخت پادشاهیش نشسته. خیلی کارتای قشنگه، خیلی زیباست. رو تخت پادشاهیش نشسته، توی طبیعت. نماد زایش و خلاقیت و پذیرا بودنه. و کایران هم اومده اینجا، میاد نورافکن میندازه رو این زخم، رو زخمی که تو وجود توه. همون زخم من کافی نیستم، همون زخمی که باید بجنگم تا زنده بمونم، باید بدو کنم تا پول در بیارم، باید بیشتر کار کنم. اما این امپراتور بانو میگه تو خود فراوانی هستی. روی چجوری اقدام کنی؟ روی ارزش دادن به خودت، روی خلق کردن از روی اشتیاق، نه از روی ترس. وقتی میگیم از روی ترس یعنی صدای تو سرت کنترل تو رو در دست گرفته. بهش حواس بده. ببین این دربند بودنه و عجب چیزیه. این دربند بودنه دقیقاً اختیار تو رو در دست گرفته. از این بتونی رها بشی، اختیار در دست بگیری، به اون پاداش بزرگ میرسی. از روی اشتیاق برو جلو، به خودت ارزش بده. ببین ارزش دادن الان دیگه دنیای ارزشی خیلی فعاله. ما سالهاست داریم روی ارزش واقعیمون کار میکنیم. ارزش واقعی من از دنیای بیرون نمیاد. ارزش واقعی تو از دنیای بیرون نمیاد. من تحصیلات داشته باشم، اینقدر پول داشته باشم، نمیدونم بابام بهم بگه تو بی ارزشی، تو کافی نیستی. از بچگی تو سرم بوده، یه چیزی تو صدای تو سر من همش نشسته میگه تو کافی نیستی، تو کافی نیستی، تو کافی نیستی. میگه به بدنت و حواست روی بدن تو حواست تمرکز کن، به بدنت رسیدگی کن. حواس پنجگانت، میبویی، رایحه‌ای که داری، نمیدونم چیزی که میشنوی، چیزی که میبویی، چیزی که میخوری، چیزی که لمس میکنی. روی پتانسیل های درونیت سرمایه گذاری کن و این سرمایه گذاری رو از اینجا شروع کن. ببین ما 2 ماه نو تاروس داشتیم که عین جفتش میگفت سرمایه گذاری کن، اما تو دنیای سطحی آدمای شکلی که الان من برم پولمو کجا سرمایه گذاری کنم، طلا بخرم، نمیدونم دلار بخرم. نه، روی ارزش واقعیت، روی اون چیزی که در وجودته، به تو ارزش میده، به تو عزت نفس میده. رسیدگی به خودت، روی خودت سرمایه گذاری کن. ممکنه تو بخوای یه مشاوره‌ای بگیری که این حکم سرمایه گذاری رو برای تو داره. ممکنه تو مثلا میگم یه تفسیر چارت از من بگیری، حکم سرمایه گذاری رو داره.
چند روز پیش یه دوستی، حالا کاری ندارم درخواستش از من چی بود، اما توی همین 1 ماه اخیر تمام پولش رو از دست داده بود، متاسفانه. میگفت شما به من گفتید، شما توی ویدیوهاتون گفتید سرمایه گذاری روی انرژی ها. من چون با همسرم مشکل داشتم 200-300 میلیون نمیدونم چقدر همه پولی که پسنداز داشتم رو دادم به یه دعانویس که حال ما رو خوب کنه. شوهرم رفته از خونه، 1 هفته است ازش خبر ندارم، پولم هم رفته. به طرف زنگ میزنم، طرف میگه خب اینجوریه دیگه. بعدش بلاکش کرده، بعدش دیگه دسترسی نداره، میگه پولمو پس بده. شوهر من که زندگیم خوب نشد هیچ، اون رفت. و جالبه که مثلا قبل از این که این بخواد بره دعا بگیره، بعد میگم من کی گفتم شما برید دعا بگیرید؟ این انتخاب شماست. اون برداشتی که تو از حرفای من میکنی یا از حرفای هر کسی، این برداشت تو مال توئه. چیزی نیستش که من مقصرش باشم یا هر کسی. حالا ایشون نمیگفت من مقصرم، میگفت من اشتباه سرمایه گذاری کردم. و خیلی جالبه، من قبلش بهش گفته بودم اگر شما هزینه مثلا تفسیر چارت ندارید، و من که تو ایران برای ایران تفسیر چارت انجام نمیدم، هوروسکوپ ها رو بگیرید. نه خیلی گرونه، من اینجوری نمیتونم پول بدم. خب هوروسکوپ های من اگر میگرفت ته تهش میخواست 1,500,000 بده، 2 میلیون بده، نه 200 میلیون، 250 میلیون. اما ایشون انتخابش این، میدونید هر کسی تو دنیای خودشه ها، سرزنشی هم نیست. آدم‌ها با اشتباهاتی که میکنن یاد میگیرن، رشد میکنن. خیلی بهش حواس بدید. روی چه چیزی داری سرمایه گذاری میکنی؟ اینکه همسر تو چه میدونم سال هاست نمیخواد تو رو و اینجا دیگه کامل کات میکنه، با چنگ و دندون میخوای چی رو نگه داری؟ اینا همه از این میاد که من باید اینو حفظ بکنم. حالا بحث ثروت، بحث پول و همه اینا به هم مرتبطه. من پولمو چجوری دارم از دست میدم؟ این سرمایه گذاری نیست. این انرژی ملکه چوب دستم میاد اشتیاق و اون انرژی فردی شما رو فعال میکنه. در واقع یک پل ارتباطی بین خاک تاروس و آتیش مارسه. یه زنیه که با اعتماد به نفس روی صندلیش نشسته و انرژی هایی که دورش داره دقیقا این نماد شهود و تاریکیه که این نماد شهود و تاریکی زیر پاشه. داره بهت میگه زمانش رسیده که مسئولیت 100% وضعیت مالی و زندگیت رو خودت برداری. اگه بخوای دنبال مقصر باشی یا به خاطر ترس ها و به خاطر گذشته و آینده و این و اون بخوای توش گیر بیفتی، کار نمیکنه. تو داره میگه تو نقش قربانی فرو رفتی و اینجا شروع میشه زخمهای قربانی بودنت خودشو نشون میده. الان که این نور میفته، این قربانی بودنه و این انرژیایی که قربانی نه لزوما قربانی دیگران و اینها، قربانی آن چیزی که تو بهش باور داری. مثل اینکه من باورم اینه که من حتما باید این زندگی رو تا ابد با خودم بکشونم. بابا یه جایی یه چیزی تموم شده، یا این کار رو تا ابد بکشونم، یا قربانی این شدم که هرچی بیشتر کار کنم میتونم پول در بیارم، نه اینکه هوشمندانه کار کنم. اوکی، این ملکه بهت داره میگه بلند شو و اون اقتدار و قدرت و جذابیتت رو پس بگیر. اینو فقط تو میتونی انجام بدی. این یعنی اقدام کردن با کاریزما، با شجاعت، بدون اینکه منتظر تایید یا اجازه کسی باشی. کارهایی رو که به تو حس قدرت و زنده بودن میدن و انجام بده تو دنیای واقعی، نه تو سرت، تو دنیای واقعی.
از ابراز ارزش‌هات خجالت نکش. و این دقیقاً هدایت اراده و مهار کردن همون لجبازیه که همون مقاومتیه که تو نشان تاروس وجود داره. عرابه نماد مارس پیروزه، مارس برنده است. اما تو تاروس این عرابه باید یاد بگیره که نیروهای متضاد وجود داره و باید بدونه این نیروهای متضاد، این سایه و نور رو، این سیاه و سفیدها رو با صبر و تمرکزش هدایت بکنه. گناس تو خونه است چون دیروز رفتیم دکتر گفته پاش زخم شده. گناس دکتر گفته نباید بیرون باشه، عفونت نکنه. حالا اینم گناس ایران اومده نشسته و رو برو. گناس هم اعصاب نداره. بذارید من این آروم کنم. به هر حال مارس در تاروس خیلی وقتا دوچار خشم انباشت میشه، مثل اسبایی که هر کدومشون میپرن یه وری. مثلا چه میدونم عرابه رو گرفتی، یکی میخواد بره این وری، یکی میخواد بره اون وری. و این کارت عرابه داره بهت میگه تو باید کنترل این مسیر رو خودت بگیری دستت، نه اینکه اسیر ترس هات بشی، اسیر اون انرژی های بیرونی بشی، اسیر اون تکانه ها بشی. داره بهت نوید عبور از سقف شیشه‌ای مالیت رو میده، به شرطی که ارادت رو منسجم بکنی و یه هدف مشخص و ملموس داشته باشی. هدف ملموس و مشخص برای پولت داشته باشی، از نظر مادی، حالا روی هر موضوعی که هست برای خودت بذاری. به هر حال تمرکز، انضباط و استمرار بهت کمک میکنه. اهدافتو بنویس، هدفتو بنویس، هر روز یه قدم کوچیک براش بردار، برای اینکه بخوای این عرابه رو تو دنیای مادی جلو ببری. لجبازی‌های بیهوده رو رها کن و با استراتژی پیش برو. میگیری چی میگم؟ ببین، حالا بذار آخر سر همه رو برات باز میکنم. زخمایی که داریم، الهه اوریشا یه مایا مادر اقیانوس هاست. یه مایا نماد برکت، زایش، اقیانوس وفور، نعمت و مادر زمینه. چی نشون میده؟ داره میگه که ترس ریشه‌ای از قحطی داری، از فقر و بیپناهی داری. این عمیقه، برمیگرده به تناسخ‌های قبلیت یا به گذشتت، یا ترس از این که مثلا چه میدونم اجدادت این فقر رو داشتن. یادتون باشه ما حداقل ما ایرانی ها و تمام دنیا برگردیم به 100 سال 200 سال قبل که اجداد ما بودن، فقر و قحطی و تمام دنیا تجربه کردن. پس این تو وجود ما هست، تو ناخودآگاه ما هست. این شکلی نیستش که نه من از فرزندان خاندان فلان بودم هیچ وقت قحطی رو تجربه نکردم. ماشاءالله الان طوری شده که به هر کی میرسی یعنی یه دفعه میبینین 90% 99% آدم ها خاندانشون ثروتمند بودن، از خاندان فلان بودن. نه، تمام دنیا قحطی رو تجربه کرده، روزگار سیاه رو تجربه کرده و این تو ناخودآگاه انسانهای امروزی نشسته. کارمای اجدادیه. شما تو لایه‌های اجدادی و کودکی خودتون حتی با خشکسالی عاطفی یا مادی روبرو بودید. محبت ندیدی، مثلا مادری ندیدی، مثلا پدری ندیدی. ما یه نسل 2 نسل برگردیم عقب، اصلا مهر و محبت معنی نداشت. اصلا خجالت بکش. این حرفا چیه؟ یه پدر سالاری بود، یه مادر سالاری بود، بچه باید بزرگ بشه. عشق و محبت و همین الان هم آدم ها خجالت میکشن فرزندانشون رو بغل کنن، حالا کسانی که قدیمی ترن.
خجالت میکشن بچه هاشون رو بغل کنن یا بگن دوست دارم، محبت کنن. میگیرید حرفمو؟ این خشکسالی وجود داشته. داره میگه تو دنیای عاطفی و مادی اون چشمه فراوانی تو ناخودآگاه شما خوش شده، چون باور نداری. کائنات گیر کردی تو اون مادر و اینا، مامان و بچه و نمیدونم پدر و اینا رو گیر افتادی توش، اما تو باور نداری که کائنات، مادر زمین، هیچ خونه ببین چقدر قشنگه، مادر زمین امنیته. تو باور نداری. چرا؟ چون گیر کردی تو اون دنیای سطحی که مثلا چه میدونم حتما مامان من باید بهم محبت کنه. باور نداری کائنات مثل یه مادر از تو حمایت میکنه. تو با جریان طبیعی برکت زمین قطع ارتباط کردی. این قطع ارتباط با برکت، چی میگن، با جریان طبیعی برکت زمین اتفاق افتاده. و از یک طرف دیگه وقتی به یمایا نگاه میکنیم، اتصال به وفور بی پایانه. مادر اقیانوس هاست، مادر تمام موجوداته، مظهر برکت، امنیت مطلق، زایش، به همین ترتیب. و هیچ جا خونه آدم نمیشه. این امنیت رو تاروس، امپراتور بانو یمایا، میده که توی قلب توه، همون جایی که خونه توه. پادزهر زخم تو، البته پادزهر اون زخم عدم امنیت تو در واقع بازگشت به آغوش یمایا است. داره بهت میگه اقیانوس کائنات هیچ وقت خشک نمیشه. از تو دعوت میکنه بپذیری، در برابر جریان زندگی تسلیم باشی، پذیرش بالایی داشته باشی و اون حس حمایت شدگی رو بازیابی کنی. تو باید باور کنی که زمین از تو مراقبت میکنه، مادر زمین. و اوگون اوریشای خدای آهنه، خدای جنگ و ابزاره، دماد مارس خالصه. اصلا اوگون خود مارسه، خود مارسه. کار سخت تکنولوژی، اون بریدن موانع، شمشیر دیگه، بریدن موانع. این دقیقا همون ارتعاش سنگین و فرسوده مارس شماست. اوگون وقتی چه میگن از یه زاویه این شکلی بهش نگاه میکنیم، وقتی اونجایی که زخم وجود داره هنوز به اون درجه بالا نرسیده، یعنی انرژیش به جای خلق ثروت داره صرف دویدن‌های بیهوده میشه، صرف جنگیدن میشه با دردهای چی میگن درونی، جنگ با اون زخم‌ها، جنگ با اون درای بسته و حتی فرسودگی فیزیکی رو با خودش میاره. یعنی انرژی حیاتی شما قفل شده. شما دوچار خشم فرو خورده هستید و اراده شما کارایی لازم رو تو دنیای مادی نداره. حالا شما اینجایید که بدونید چجوری اینو ببرید جلو دیگه. همین اوگون جهت‌دهی درست به انرژی مارس رو هم داره، چون خودش مارسه. خالص ترین تجلی اراده و تمرکز و استراتژی و گفتم با ابزاری که در دست داره برای بریدن اون موانع، برای عبور از اون موانع. دقیقاً هم ارتعاش مارسه. اوگون به صورت مستقیم داره بهت میگه اراده و مارس تو قدرت این رو داره که سخت‌ترین صخره‌های مالی رو بشکافه و بره جلو. کوه و جابجا میکنه. تو مارس در تاروس هم گفتم دقیقا انرژی جابجا کردن کوهه، اما به یه شرط. نباید با خشم و بدون استراتژی تبر بزنی و بخوای کوه جابجا کنی و شمشیر بزنی. اوگون یعنی تمرکز روی کار با کیفیت. از مهارت‌های ملموستون استفاده کنید
و تمام اون اتلاف انرژی های گذشته رو با قاطعیت قطع کنید، ببرید. الگوهای منفی، هدر دادن انرژی. مثلا انرژی تو کجا داری میذاری؟ بازم تاکید میکنم دوستان عزیزی که از آینده میایید میشنوید، گیر نکنید الان که مارس تو تاروس نیست. انرژی رو دریافت کن، آگاهانه گوش بده. کارت ماه رو داریم، لالونا. توی اوریشا ها ماه میره توی تاریک ترین نقاط روح و جادو و توهمات و فریب های ناخودآگاه. ماه یه نشانه عالیه برای انرژی شما، اون چیزی که الان داری دریافت میکنی. یعنی چی؟ یعنی زمانش رسیده که اون توهمات و ترسهای پنهانی که پشت نقاب من امنیت میخوام اونجا لنگر انداخته، فاش بشه، روشن بشه. داره بهت میگه تو با کابوس‌های مالی پنهانیت، مثل ترس از ورشکستگی یا بی‌ارزش شدن یا هر چیز دیگه‌ای، داری زندگی میکنی که اصلا واقعی نیستن. اینا تو ناخودآگاه تو هن، واقعی نیستن. در واقع اینا همون تاریکی ها و سایه های ترس های قدیمی تو هن که حالا باید توی نور آگاهی ذوب بشه و کایران میاد نور میندازه روی این ترس ها که بهت نشونش بده. این کارت همون جوری که داره این تاریکی ها رو نشون میده، عبور از به و دیدن حقیقت تاریکی هاست دیگه. گفتم میاد حقیقت رو، دقیقاً کاری که کایران میکنه، میاد حقیقت رو از دل تاریکی و ابهام میکشه بیرون. داره میگه زمانش رسیده که مستقیم بری به درون ترس هات. هر چیزی که به هر شکلی وقتی میاد بالا، اون کابوس های مالی و ترس هات رو نگاه کن. به جای اینکه به ناامید بشی، خیلی ها تو این دوره ناامید میشن و من همیشه گفتم بزرگترین تله این دوره اینه که آدما گیر میکنن تو گذشته و ترساشون. مهم نیست آسترولوژی بلد باشن نباشن. خیلی از عزیزانی که تو دنیای مناسترو 4 سال 5 سال تو دنیای مناسترو دارن میان و همیشه میگن مثلا اوکی ما خیلی عالی هستیم و نمیدونم همه چی رو خوب میبرم جلو، اینجا متاسفانه من میبینم که تو کامنتاشون اینجوریه که برگشتن به یک گذشته‌ای که اصلا انگار نشنیدن اون تاریکی ها رو. یه دفعه به پوچی میرسن. یادتون باشه وقتی به هیچ میرسی، اون پوچی که افسردگی میاره و گیر میکنی، نه. تو رادیو مناصر در مورد همه اینا گفتم وقتی به اون هیچ میرسی، اونجاست که نقطه تحول توه، نقطه خلق توه، نقطه متولد شدن دوباره توه. اگر آگاه نباشی، وقتی اون ترس ها میاد و توش گیر بکنی یا ناامید بشی و همونجا لنگر بندازی، این خیلی خطرناک میشه. در واقع افتادی تو تله. به هر حال شما مستقیما دارید درون ترس‌ها و کابوس‌های مالیتون میرید، باید نگاه کنید بهش. شهود شما اکنون به شدت بالاست. ابهامات داره برطرف میشه تا شما بفهمید کدوم یکی از ترس‌های مادیتون واقعیه و کدومش فقط توهم ناخودآگاهتونه. اونجاست که این فیلم چیز بود که هر کی شمشیر رو از دل سنگ بیاره بیرون برنده است. دقیقاً اینجا داره میگه تو میتونی شمشیر رو از دل سنگ ترسات بیرون بکشی. و 2 زمین دیگه، همین 2 زمین زیبا. این 2 زمین کارت ساترن در کپریکورنه و تاروس دیگه، خاکیه، بسیار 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 ارزشمنده. تصویر گاو نر سیاه توی غار خودش. حالا گاوم نه، چی بهش میگن؟ چون تاروسیه، اسب آبیه، چی؟ فوکه، هر چیزی که هست.
دقیقاً داره به ساختارها، محدودیت‌ها و کارمای مادی زمین شما اشاره میکنه. ببین یه گره یا یه لجبازی شدید مادی رو داره نشون میده. شما توی ساختار یا یه باور مالی گیر کردی که قدیمیه. اونجا منجمد شدی. مثلا مثل چی؟ مثل این باور که پول سخت به دست میاد، یا این باور که کسی که پول داره دزده، باباش پول داره، این مال از ما بهترونه، یا این که من نباید دست به ترکیب زندگیم بزنم، همینجوری خوبه، اگه پولدار بشم خطرناک میشه، نمیدونم فلان میشه. این باورها تو اینجا قفل شدی. اینو میبینی تو غار تنهایی و تاریکیش مونده بیرون نمیاد. یعنی مقاومت شدید شما در برابر تغییرات و چسبیدن به فقر آشنا به جای ثروت ناشناخته. در حالی که این انرژی ثبات و صبر و ساختاردهی در زمینه. این مستقیما با پایداری و صبوری و ریشه دوندن روی زمین، توی ماده، پول، ثروت، هر چیزی که از کاری که داری میکنی اشاره داره بهت میگه عجله نکن. پادشاهی ثروت تو قدم به قدم و روی خاک سفت ساخته میشه. اگه عجله داشته باشی یه شب پولدار بشی که خب همون باید دزدی بکنه آدم. میدونی چی میگم؟ یه شب پولدار شدن. اما تو مسیری که داری میری، به جایی اینکه بخوای گیر کنی تو اون تاریکی ها، صبور باش. خیلی ها هستن ها، خیلی یه نگاه به دور و برت بکن، یا خودتو نگاه کن. اگه یه کاری رو داری انجام میدی، مثلا من مونا چه میدونم یه عزیزی تازه وارد توی دنیای کامینا کومیگو اومده برای من نوشته چند سال اکوادوری، یعنی هنوز نتونسته یه زمین بخری. من نمیدونم این آدم ها خودشون تو زندگیشون تو چند سال زمین میخرن. من تو اکوادور 5 سال دارم کار میکنم. اگه قرار باشه مثلا تو این 5 سال توقع داشته باشم، من الان باید زمینمو بخرم، من الان باید ماشین خونمو بخرم، من الان باید فلان کارمو بکنم، حالا ماشینمو که خریدم ولی این کارو بکنم، اون کارو بکنم. من صبوری میکنم. زمین خریدن تو هیچ جای دنیا اینقدر راحت نیست، مخصوصا از اونجایی که مثلا من آدم اینجا از صفر شروع کردم. از صفر 5 سال دارم کار میکنم و کارم هم شما دارید میبینید. کاری نیستش که منو یه شب پولدار بکنه. خیلی ها تو این قفل میشن و فکر میکنن مثلا اگر خارجی به سری پولدار بشی. به هر حال نمیخوام خیلی سر تو درد بیارم، دوربینم هم شارژش داره تموم میشه و خودت میدونی داستانش چیه دیگه. میگه شما پتانسیل بسیار بالایی داری برای رشد و استحکام، به شرط اینکه اصول زمین، اون صبر و استمرار رو رعایت بکنی. و زندانی که به بند کشیده شده، این تیر خلاص رو داره میزنه دیگه. نشون میده که شما گیر افتادی تو بردگی مادی. ما در مورد بردگی خیلی صحبت کردیم تو رادیو موناسترو. خودتو زنجیر کردی. صدای تو سرت، خودت برده صدای تو سرتی. خودتو زنجیر کردی تو کارهایی که دوست نداری. مثلا داری جایی کار میکنی که ارزش تو رو نمیدونن، پول بهت کم میدن. مثلا خدمتی داری میکنی که ارزشش رو آوردی پایین چون میترسی مشتری تو مثلا از دست بدی. یا تو رابطه‌ای موندی که فقط به خاطر اینکه فکر میکنی بدون اون زنجیرا، بدون اون اسارته، بدون اون رابطه میمیری. بندا و زنجیرایی که تو رو اسیر ناامنی مالی کردن، پوسیدن، اما تو از روی عادت هنوز بهشون چسبیدی. فقط کافیه یه تکون بدی، کار اضافی نمیخواد بکنی، اینا پوسیدن. و کایرانم بهت نور میندازه، اینا رو بهت نشون میده تا تو آگاهی پیدا کنی از این زنجیرها، اختیار رو در دست بگیری و از اون عمق دریافت بکنی، آگاهی پیدا کنی. این یه موقعیت واقعی در زندگی شماست. شما کاملا آگاهید که کجای زندگیتون اسیر و محدود شده.
اکنون توی موقعیتی هستی که این زنجیرهای اسارت مادی، شغل و قیمتگذاری و نمیدونم باورهای محدود کنندتون رو به وضوح میبینید و خدای اوگونم نشسته، ابزار در دست داری، میگه تو زنجیراتو میبینی، حالا ابزار بریدن اونا که اوگونه تو دستته و وقت آزاد شدن از بردگی مالیه، بردگی ارزشیه. این ابزار حالا هر چیزی که هست، اراده توه، اصالت توه و اون اراده آهنین. و حالا برسیم به قطعه نهایی پازل برای این روانشناسی، روانپزشکی پول، کالبد شکافی پول در دنیای شما. 7 کارت از دک حکمت. هیچ جا خونه آدم نمیشه. هیچ جا مثل خونه نیست. بسیار زیباست. میدونی چی نشون میده؟ داره اون بیریشگی و ناامنی و عدم راحتی تو کالبد فیزیکی یا وضعیت مالی رو نشون میده. پروژکتور کایران اومده این زخم ها رو نشون میده و باعث شده که اون منبع و چی میگن، اون جایی که تو داری پول میگیری، منبع و مرجع چی میگن بهش، همون جای شما اون وجود شما مدام احساس بکنه که فردا قراره همه چی فرو بریزه، هیچ پناهگاه امنی نداری. داره بهت میگه زمانش رسیده که امنیت رو در درونت بسازی، صلح رو برداری، صلح درونی رو برداری، نه اینکه بخوای این امنیت رو گدایی کنی از هر کس و هر چیزی که هست. صلح و آرامش، صلح و آرامش مادی. میدونی زمانی میاد که شما دست از جنگیدن و تقلا کردن و اضطراب مداوم برای فردا و این تاریکی ها برداری. این دقیقاً داره تعادل رو نشون میده، صلح درونی. وقتی ارتعاش خودتو با فراوانی تراز میکنی، دیگه نمی جنگی، اونجاست که اون طوفان‌های مالی فروکش میکنه. و تا زمانی که اینو زندگی نکنی حرف منو متوجه نمیشی. تا زمانی که تو سرت باشی و بجنگی و بگی این داره چرت و پرت میگه، آره من دارم چرت و پرت میگم. چرا؟ چون تو هنوز توی اون الگوهای قدیمیتی، تو هنوز داری میجنگی. اما این صلح رو بر نداشتی، تو اعتماد نمی کنی به این انرژی ها، به خاطر همینه که همینجوری گیر میافتی. اما اگر این صلح درونی رو برداری، امنیت درونی رو برداری، اعتماد کنی و بدونی چطور از ساعت 0 رو عبور کنی، اون موقع است که فراوانی برای تو میاد. تولد دوباره، نوسازی، تولد دوباره و نوسازی رو داری. شما در برابر اون فرایند تغییر و فروپاشی ساختارهای قدیمی مالیتون مقاومت میکنید. فکر میکنی اون چیزی که قدیمی بوده درسته. همون کتابایی که در مورد ثروتمند شدن خوندم درسته. نه، اونا همش فیل شده است. اونا کارآمد نیست. اما تو داری مقاومت میکنی. یا اون روشی که تو فکر میکنی باید پول در بیاری. چرا این ثروت تو، این مقاومت تو این شکلیه؟ چرا تو قفل کردی اینجا؟ چون تو میترسی اگه سیستم‌های قدیمی تو رها کنی نابود بشی. برای اینکه خاک جدیدی برای رشد ثروت داشته باشی باید بذاری اون گدازه‌های قدیمی سرد بشه و از نوسازی نترسی. و انرژی یتیم رو داریم. توی انرژی خانی قبلی هم ما یتیم رو داشتیم. تنهایی، یتیم. این دقیقا همون زخم بقاست. همون زخم بقا و طرد شدگی مالیه. احساس این که من تو این دنیا تنهام، کسی از من حمایت نمیکنه و باید به تنهایی ستم بکشم، درد بکشم تا زنده بمونم. بابا اعتماد کن. تا کی میخوای بشینی منتظر باشی یکی به تو امنیت بده؟ اعتماد کن به خودت، به ارادت، به اصالتت. اختیار رو در دست بگیر. از این لاک تنهایی و غارت بیا بیرون.
زمان پایان دادن به این سندروم انزوا فرا رسیده. تنهایی مقدس یه داستانه، انزوایی که ما برمی‌داریم خودمون رو غرقش میکنیم که الان تو این سال اصلا این تنهایی وجود داره و کسانی که بهش آگاه نیستن حس تنهایی و دردش رو برمیدارن و زخمهای تنهاییشون بالا میاد، ولی کسانی که این زخمها رو ترمیم کردن آگاهانه انتخاب میکنن این تنهایی رو تمیزتر میبرن جلو. وگرنه چیزی نیستش که ما بگیم کسی تنها نیست. اگر نگاهت به دیگرانه که دیگران این بقیه حالشون خوبه بقیه فلانن، تو گیر در دیگرانی، چون امکان نداره کسی تو این عالم حالش خوب باشه. هر کسی داره یه جوری زندگی میکنه، همه در حال دگرگونی هن. و طبیعتا همه روح‌ها برای دگرگونی هم نیومدن. اینو بهش حواس بدید. اما همه حالشون به یه شکلیه، همه یک تغییر و تحولی رو دارن تجربه میکنن، هر کی اندازه خودش. اگه خودتو داری با دیگران مقایسه میکنی اصلا کلا همه چی دیگه توی تاریکیه، چون اصل رو نگرفتی که دنیای تو مال توه، مقایسه نداره. تو یتیم این کائنات نیستی، تو فرزند وفور پادشاهی زمینی. این احساس جدایی رو رها بکن. قبیله رو داریم، وقتی به صلح میرسی اگه این تاریکی ها رو بخوای با خودت ببری که دیگه هیچی، اما وقتی به صلح میرسی این قبیله برای تو باز میشه. عدد 8 رو هم در نظر بگیرید. عددش اومد یه لحظه تو چشم. عدد 8 رو هم در نظر بگیرید. تاروس و کایران به ما یادآوری میکنن که ثروت تو شبکه روابط، قبیله هم ارتعاش و کمک گرفتن از دیگران جریان پیدا میکنه. حالا این کمک گرفتن این حتما این نیست که من برم از این پول بگیرم ثروتمند بشم مثلا فلان باشم. گیر نکنید. هم ارتعاشی، ارتباطات مثل 3 سکه میمونه. همکاری کردن. تو نیازی نداری همه چی رو تنهایی به دوش بکشی. قبیله یا اون هم ارتعاشیه اینجوریه که تو این انرژی هم ارتعاش و هم فرکانس تو، حالا میخواد مخاطبت باشه، میخواد مراجعینت باشه، میخواد همکارانت باشه، حالا تو دنیای مادی و همه اینا منتظر تو هن تا ارزش تو رو ببینن و با تو تبادل مادی داشته باشن. اگر توی این داستان این تبادل مادی وجود نداشته باشه یعنی هم ارتعاشیه وجود نداره، بده بستون وجود نداره. نه اینکه درست باشد یا غلط باشد. مثلا تو کفش فروشی، آدما همینجوری میان و میرن، همینجوری میان و میرن. مثلا تو از ترس کمبود نشستی، هر کی میاد تلاش میکنی این کفش خوبه، این کفش خوبه، خواهش میکنم. دیدید اینایی که وای میسن هی گیر میدن اینو بخر، اینو بخر، بیا اینو امتحان کن، اونو امتحان کن. نه، تو ارزش خودت رو میدونی. اون کسی که بیاد هم ارتعاش تو باشه از تو خرید میکنه. فقط کافیه تو ارزش واقعی خودت رو بدونی و هرچی جنس تو نمیدونم چه میدونم، تو نمیتونی پراید فروش باشی بعد مثلا توقع داشته باشی ارزشت مثلا مثل بنز فروشه باشه. اونی که بنز میفروشه اندازه تو متفاوته دیگه. نمیگم اون خوب و بدش رو کار ندارم. اگه تو لوکس فروشی، اگر تو برای آدم‌های خاص داری کار میکنی، خب طبیعیه که مثل اونی که چه میدونم چینی فروشه یا مثلا چه میدونم پراید فروشه فروش نداری. تو مثلا بنز فروشی، اونی که بنز میخره هم ارتعاش تو وقتی ارزش واقعی خودت و کارت رو بدونی، اونی که داره بنز میفروشه اون بنز خره خیلی تعدادش کمتر از پراید خر است مثلا. این دلیل برای خوب و بد بودن نیست. حالا پراید و بنز که خب مشخصه چی خوبه چی بده. هر چیز ارزشمندی طبیعتا ارزون نیست. چیزی که ارزش داره اصالت داره و تو هم میشناسیش به هیچ عنوان ارزون نیست. به هیچ عنوان ارزون نیست. خیلی حواس بدید. حالا بحث قیمت نیست. بحث اینه که اگه قرار مف تو یه چیز ارزشمند رو بدی، اینه میمونه قدر زرگر شناست قدر گوهر گوهری. تو یه الماس رو بذار توی سنگ فروشی، هر کی بیاد ببینه میندازتش و چه خوشگله فقط سفیده، باری کله خیلی قشنگه. ارزشش رو نمیدونن. جا تو باید پیدا کنی، هم ارتعاش تو باید پیدا کنی، کسی که بتونه بگیره این داستان رو. برای اینکه این تبادل وجود داشته باشه تو باید به هم ارتعاشی خودت برسی. یه لجبازی شدید
و دست و پا زدن دوباره. ببین تو همه 3 سری کارت اومده. دست و پا زدن تو خلاف جهت جریان زندگیت. تو میخوای همه چی رو کنترل کنی. کنترلگری مالی داری. دست از کنترل کردن بردار. دست از کنترل کردن حتی نحوه ورود پولت بردار. این که چی جوری پول باید بیاد. تو بذار این جریان وجود داشته باشه. جریان آب، جریان انرژی کیهانی خودش تو رو میبره. مامای مایا مادر اقیانوس هاست. این جریان رو بهش بده، اون برکت برای تو میاد. و این پیام مستقیم به شما عزیزان. آماده و مهیا. شما تو ذهن خودتون مدام میگید من هنوز آماده نیستم، هنوز اطلاعاتم کمه، هنوز بر قیمت مثلا قیمت گذاشتن، ثروتمند شدن زوده، هنوز ارزش ندارم، هنوز فلانم، بهمانم خود کمبینی رو داره نورافکن میفته روی این خود کمبینی. این یک توهمه. تو کاملا آماده‌ای، کاملا مهیایی و این ترانزیت مارس به تو میگه همین حالا با هر آنچه که داری قدم بردار، بدون اینکه بخوای گیر بیفتی. گرفتی داستانو؟ بدون اینکه بخوای گیر بیفتی توی اون تاریکی. به هر حال این انرژی خوانی عمیق به ما نشون داد که انسدادهای مالی اون سقف شیشه‌ای زندگی مادی ما، شما تو هر زمانی که داری منو میشنوی از تنبلیت نیست. در واقع ریشه در زخمهای کهنه تو داره که پاشنه آشیل ثروتتون شده. اول کارتای اقتدار اومدن به شما فرمان دادن که دست از دویدن فرسوده و دویدنهایی که از ترس از کمبود میاد بردارید. ارتعاش ارزشمندی ذاتی خودتون رو پس بگیرید و با انضباط و استراتژی عراقه ارادتون رو هدایت کنید. نه با صدای تو ترس، صدای تو سرتون نذارید کنترل در دست اون باشه. تو لایه ناخودآگاه هم اوریشاها پادزهر این مسیر رو به شما دادن. شما باید به اقیانوس بیکران فراوانی وصل بشید و با ابزار آگاهی اون زنجیرهای بردگی مادی و ترسای توهمیتون رو که اکنون به وضوح پیش روتون داره دونه دونه مشخص میشه و لخت و عریان میشه، برای همیشه قطع کنید. و در نهایت اوراکل حکمت هم که اومد و با کارتای سرنوشت سازش خروجی رو توی این عبور بزرگ به تصویر کشید. تکرارهایی که دیدید به خاطر اینه که بسیار بسیار ممکنه گیر کردید. به شما هشدار دادن که لجبازی و کنترلگری مالی و پناه گرفتن تو اون پیله سمی تکراری رو رها کنید و باور دروغین رو که هنوز آماده نیستید رو بذارید کنار و به محض اینکه در برابر جریان زندگی تسلیم بشید و قدم‌های زمینی و صبورانه بردارید، به صلح مادی و ثبات قدم میگن ثبات قدم میرسید. اون موقع است که قبیله و مخاطبه هم ارتعاش شما ارزش واقعیتون رو کشف میکنه و درهای وفور و برکت پایدار به روتون گشوده خواهد شد. ممنون از اینکه همراه هستید. عاشق تک تکتونم و گوارای وجود تک تکتون. امیدوارم که بهترین ها رو داشته باشید و حال دلتون عالیه عالیه عالی باشه.